با سرچی که من زدم و کمکی از AI گرفتم نزدیک به 1000 تحلیل درست حسابی درباره فیلم فایت کلاب هست. خب این فیلم حتما باید همینقدر تحلیل و نقد داشته باشه چون که یکی از فیلم‌های پرطرفدار سینماست. من توی این ویدیو یه سری تحلیل هایی دارم که طبق تایید AI زاویه تازه‌ای به این فیلم دارن. هم نشونه های تصویری فیلم رو بررسی میکنم، هم روایتش رو موشکافی میکنم تا زیلایه های معناییش برای ما آشکار بشه. افتخار بدین و تا آخر این ویدیو همراه من باشین چون فکر میکنم ارزش وقتتون رو داشته باشه. سلام، خیلی مخلصم. به کانال سینمازیز خیلی خوش اومدیم. باعث افتخارم که این ویدیو رو برای تماشا انتخاب کردیم. بدون معطلی بریم سراغ موشکافی فیلم محبوب دیوید فینچر، فایت کلاب یا باشگاه مشزنی. Gentlemen, welcome to Fight Club. The first rule of Fight Club is you do not talk about Fight Club. داستان از بیخوابی‌های راوی شروع میشه. راوی با بازی ادوارد نورتون توی این فیلم اسم نداره و این کار بی‌دلیل هم نیست. دلیلش اینه که این کاراکتر باید مثل میلیون‌ها آمریکایی دیگه یا شاید مثل میلیاردها آدم روی کره زمین باشه که دلخوشیشون به مصرف کردن و خریدن چیزهای بیشتره. فیلم مدام به کالاهای مصرفی اشاره میکنه، به قهوه‌های استارباکس و لوازم خانگی ایکیا و اینطور چیزها. توی این صحنه راوی میگه همه چیز یک کپی از کپی چیزهای دیگه است. بیخوابی‌های راوی برمیگرده به همین، اینکه توی زندگیش احساس اصالت نداره. حالا فیلم با انتخاب نکردن اسمی برای راوی داره به ما میگه ما همه توی این وضعیتیم. توی این صحنه آشنایی مارلا اسم خودش رو میگه، اما وقتی اسم راوی رو میپرسه پشت یه اتوبوس میره و فیلم کات میزنه به صحنه دیگه. فیلم داره با این تکنیک احساس درونی راوی نسبت به خودش رو به ما میگه، اینکه اون فکر میکنه هیچ هویتی جز مصرف کردن نداره مثل همه مردم جامعه. با این حرفا نباید این تصور در ما به وجود بیاد که فیلم قرار یک بیانیه‌ای باشه درباره مصرف‌گرایی. فیلم حرفای عمیق‌تری داره که با بررسی نشونه‌های تصویریش و سیر روایت میتونیم به این لایه عمیق معنایی دسترسی پیدا کنیم. یکی از چیزهایی که راوی به اون پناه میبره انجمن‌های حمایتی از بیمارهای مختلفه. اون به انجمن سرطانی ها و ایدزی ها میره در حالی که هیچ مریضی نداره. اونجا به یک مدت آرامش میرسه، اما با باز شدن پای مالا به اون انجمن ها، اون هم دقیقاً با روش خود راوی آرامشش از بین میره. چرا این اتفاق میفته؟ دو دلیل مهم داره. اول به خاطر اینکه راوی احساس میکنه با گریه کردن و حضور بین افرادی که درد رو تجربه کردن راهی منحصر به خودش پیدا کرده که با سیستم مصرفگرایی جامعه مبارزه کنه. چرا که توی نظام سرمایه‌داری شادی و بیدردی یکی از شعارهای فیک اصلیه. بخر تا شاد باشی، یا به عبارت بهتر سعادت رو میشه خرید. راوی با اومدن میون مریض ها، یعنی راهی که خودش ابداع کرده، احساس اصالت میکنه. اما با اومدن مالا که حتی با اینکه زنه توی انجمن مردانه سرطان پروستات هم حضور پیدا کرده، احساس میکنه این روش هم یه جور مصرف کردن این انجمن هاست. دلیل دوم برای اینکه حضور مالا باعث به هم ریختن جهان راوی و پیدا شدن سر و کله تایلر دردن توی زندگی اون میشه اینه که راوی از مالا خوشش میاد. با رد و بدل کردن شماره تلفن حتی یه جورایی داره بین اونها یه رابطه‌ای شکل میگیره. اینجا نمیفهمیم که چرا راوی با مالا ارتباط نمیگیره. نمیفهمیم چرا بعد از آتیش گرفتن خونش به مالا زنگ میزنه اما حرف نمیزنه و قطع میکنه تا به جاش به تایلر زنگ بزنه. اما بعد که بیشتر با تایلر آشنا میشیم متوجه میشیم که رابطه با مالا برای راوی چیز لذت بخشیه و اون انگار تصمیم گرفته دست از لذت بکشه و به جاش به درد پناه ببره. راه انداختن باشگاه مشزنی، سوزوندن دست، تصادف خودخواسته با ماشین، آسیب زدن به خودش مقابل رئیسش، همه اینها نشون میده راوی سعی داره درد رو جایگزین لذت کنه. وقتی میگم لذت منظورم لذت مالکیت. تایلر با مالکیت مشکل داره. یکی از نمونه‌های خوبش توی این سکانسه که قاضی رو گیر میندازن و تهدیدش میکنن. بعد تایلر به این پسر که اسم مستعارش فرشته روحه توجه میکنه، در حالی که راوی احساس کنار گذاشته شدن داره. سکانس بعدی راوی توی مبارزه میزنه اون پسر رو از ریخ میندازه. توی سکانس بعدیش
تایلر حین رانندگی فرمون رو رها میکنه و به جاش راوی فرمون رو میگیره، اما تایلر مدام بهش میگه ولش کن، انقدر نخواه صاحب چیزها باشی و نگهشون داری، از ویرانی نترس. این همون حرفیه که اوایل فیلم اون پنگوئن به عنوان حیوان قدرتمند روان راوی توی اون غار یخی ذهنی بهش میگه سر بخور، یعنی رها کن و برو. این رها کردن و گذشتن از چیزها برای راوی چیز جذابی شده و رابطه با مالا یعنی مالک شدن چیزی جدید، مالک شدن و مصرف کردن زن، بدن و روانش. برای همین جهان راوی با اومدن مالا به هم میریزه. اما یکی از تکنیک هایی که فیلم خیلی استفاده میکنه و به شدت جذابه و با این فیلم مناسبت داره، تکنیک ارجاع به خودشه یا ارجاع به سینماست. چرا میگم جذابه؟ به خاطر اینکه داستان ما درباره کاراکتریه که یک نفر رو بیرون از خودش میبینه، شیفتش میشه، در حالی که یک زمانی میفهمه اون کاراکتر کسی نیست جز خودش. تایلر تو این سخنرانی برای اعضای گروهکی که درست کرده میگه برنامه‌های تلویزیونی مدام به ما وعده میدن که یک روز شاید تو هم یک ستاره سینما یا یک ستاره راک بشی. این دیالوگ از دهن یکی در میاد که براد پیت داره اون رو بازی میکنه تو اوج محبوبیتش به عنوان ستاره سینما، که در کنار جراد لتو که خودش یک ستاره راک بوده اون زمان ایستاده. از طرف دیگه توی اولین شب آشنایی با تایلر، راوی رو به دوربین به ما میگه که یکی از شغل‌های تایلر آپاراتچی سینماست. تایلر چند فریم به اندازه کسری از ثانیه لابلای فیلم‌ها میذاره و با این تابو شکنی تفریح میکنه. این در حالی که قبل از اومدن تایلر به داستان اون رو توی چند تا فریم توی دو جای داستان میبینیم. یکی اینجا وقتی داره از ملال زندگی روزمره حرف میزنه، یکی هم اینجا وقتی دکتر میگه این بیخوابیات چیزی نیست و خودش خوب میشه. یعنی فیلم داره به نوعی مدام به خودش اشاره میکنه که خود همین سینما هم تبدیل به جایی برای مصرف و تبلیغ مصرف شده. این حرف به نظر من حداقل در مورد این فیلم درسته، چون موضعی محافظه‌کارانه در قبال مصرف گرایی داره، نمیخواد مصرف گرایی رو زیر سوال ببره، حالا به خاطر مسائل فروش یا هر چیزی، در حالی که توی سنت روشنفکری آمریکا در بین هنرمندانش این انتقاد به رؤیای آمریکایی تقریبا میشه گفت یک موضوع مشترکه. نمایشنامه‌نویسای معروف آمریکایی از اونیل و میلر گرفته تا دیوید ممت و سم شپارد، هر کدوم به شکل خودشون از رؤیای آمریکایی یک کابوس ساختن که توی اون آدم‌ها تبدیل به چرخدنده‌هایی میشن که زیر بار پولدار شدن عده‌ای کم خرد میشن و به نوعی از آمریکای کازینو به ما تحویل میدن که برای بردن یک عده کم عده زیادی باید ببازن. اما این فیلم نه، انگار مصرفگرایی رو یه جور ضرورت داره به ما نشون میده، ولی داره هشدار میده که در قبال مشکلاتی که این سیستم به وجود میاره، ببینید اول میگه که این نظام کارآمدترین نظامه ولی مشکلات خودش رو داره، باید در قبال این مشکلات راهکاری پیدا کرد. راهکاری که فیلم پیشنهاد میده جالبه که جلوتر میگم، اما اول باید ببینیم از نظر فیلم مشکل سرمایه‌داری چیه. In the end, you will thank me. از نظر فیلم توی این دنیای سرمایه سالار و مصرفگرا هویت به مسئله خریدن و مالکیت گره خورده. برای این مشکل تایلر میگه نباید حس مالکیت به چیزی داشت و خب تبعات این فکر رو هم میبینیم که چیزی نیست جز هرج و مرج و نابودی. به این کارت ویزیت تایلر دقت کنین. کارخونه صابونسازی اون توی خیابونی به اسم پیپر، کاغذ. راوی از آپارتمان ایکیا محور مصرف زده خودش میاد به خونه تایلر که همه چیزش مثل کاغذ خیس خورده داره از هم میپاشه. این حرکت رهایی از هویت مصرف به حساب میاد، اما جای اون رو یه هویت فراواقعی و خیالی و جعلی میگیره که فقط روی کاغذ وجود داره. تایلر یه هویت ساختگی و فیکه و اقداماتی که انجام میده باعث میشه عده‌ای باز بیان
و اون عقاید رو بیچون و چرا بپذیرن و مصرفش کنن. باز یک کپی از کپی چیز دیگه ای، یعنی همون چیزی که اول فیلم دیدیم. یعنی راوی میبینه با تایلر میفته به همون دامی که اول فیلم بهش دچار بود. فیلم به نوعی داره میگه این فکرهای ضد مصرفی و شبه کمونیستی قابلیت و پتانسیل زیادی دارن برای که تبدیل به فکرهای فاشیستی بشن. فاشیسم 3 ویژگی داره. اول اینکه تمایل به قدرت متمرکز و رهبری کاریزماتیک داره. دوم، سرکوب و خشونت علیه مخالفان رو اوکی میدونه. و سوم، به دنبال اقتدارگرایی و دیکتاتوریه. خب هر 3 اینها توی اون باشگاه هرج و مرج تایلر وجود دارد. باشگاه هرج و مرج نسخه پیشرفته باشگاه مشت‌زنی تایلره که بعد از اینکه سربازگیری و یارگیری میکنه به وجود میاد. انگار فیلم داره میگه یه عده هستن که کلا دنبال تبعیتن، حالا یا از مصرفگرایی یا از چیز دیگه، میخوان پیرو باشن. مردم از مواجهه مستقیم با چیزها و فکر کردن به اونها بیزارن، فرارین. این اون لایه عمیقیه که فیلم داره مطرح میکنه. بریم جلوتر تا من بیشتر توضیحش بدم. راوی وقتی میبینه تعالیم تایلر هم تبدیل به یه چیز مصرفی شده که توی شهرهای مختلف داره تبلیغ و ترویج میشه، یهو بیدار میشه، میره که جلوی تایلر رو بگیره. اما یه فرد که نمیتونه جلوی یه سیستم وایسته. آره، باشگاه هرج و مرج تبدیل به یه سیستم جدید شده و کسی نمیتونه یه تنه جلوی اون رو بگیره. راوی برای این کار مجبور میشه به خودش شلیک کنه. یعنی آموزه ای رو که تایلر به اون یاد داده علیه خودش استفاده میکنه، خودش رو فدا میکنه. قبل این تایلر هی بقیه رو فدا میکرد، اما اینجا راوی خودش رو جلو میندازه تا تایلر رو نابود کنه. اما با این اوصاف پیشنهاد فیلم برای این دنیای مصرف زده بی‌هویت چیه؟ چه راهکاری پیش پای ما میگذاره برای اینکه از باگ این سیستم خلاص بشیم؟ این پیشنهاد رو توی پایان بندی به ما میده. مارلا تنها زن مهم توی فیلمه. ارتش تایلر همه مردن، فقط از بین مردها هم توی باشگاهش عضو میگیره. خب این بخشش به خاطر تجربه راوی توی اون انجمن حمایت از مبتلایان سرطان پروستاته که همه مرد هستن و برای اولین بار اونجا میتونه گریه کنه. اما راوی واقعا مارلا رو دوست داره. راوی حتی وقتی از مارلا با خلق تایلر فرار میکنه باز هم نمیتونه رهاش کنه و تایلر با اون وارد رابطه میشه. یعنی راوی از عمق جان این زن رو دوست داره. این دوست داشتنه که پیشنهاد فیلمه، دوست داشتن خود از طریق دوست داشتن دیگران. یه همچین چیزی. به این تصویر پایانی نگاه کنین. این 2 دست در دست هم توی یه جای امن بالای یه برج ایستادن و دنیای اطرافشون داره نابود میشه. از نظر فیلم این رابطه یه همچین امنیتی ایجاد میکنه، شکافهای درون ما رو ترمیم میکنه. وقتی وجود راوی دوباره یکی میشه و مطمئن میشه راه تایلر راهی به سوی سعادت نیست، اینطور دست به دست مارلا میده و با اون یک دل میشه. از نظر فیلم این رابطه یه همچین امنیتی ایجاد میکنه، شکافهای درون ما رو ترمیم میکنه. وقتی وجود راوی دوباره یکی میشه و مطمئن میشه راه تایلر راهی به سوی سعادت نیست، اینطور دست به دست مارلا میده و با اون یک دل میشه. چرا فیلم همچین پیشنهادی میده؟ چون دوست داشتن یک چیز کاملا درونیه، از عمق جان ما میاد. این دیگه کپی نیست. ما با تمام وجودمون دوست داشتن یکی رو احساس میکنیم. وقتی یکی رو دوست میداری، داری با نشون دادن اون دوست داشتن به احساس درونی خودت و به خودت اهمیت میدی، به یه چیزی که مال خودت بها میدی. این یک دستی درون و بیرون به ما احساس امنیت میده. برای همینه که تعالیم دنیای مدرن، فلسفه مدرن اصرار داره که ما باید هویت خودمون رو خودمون بسازیم با توجه به تجاربی که داریم و با توجه به درست و غلط هایی که خودمون بهش رسیدیم. پس فیلم حرف عمیق تری از مصرفگرایی یا عدم مصرفگرایی میزنه. میگه راه خودت رو پیدا کن. با گوش کردن به تعالیمی که از درون تو میاد، چیزهایی که نزد تو پذیرفته شدن و تو به تجربه یافتی اینها درستن، با گوش کردن به اونها مسیر خودت و هویت خودت رو بساز. از این طریق ما میتونیم خودمون رو دوست داشته باشیم و به مقام دوست داشتن دیگران هم
برسیم. خیلی دوست دارم نظر شما رو هم راجع به این فیلم بدونم. مرسی که تا پایان همراه من بودین. این همراهی رو با گذاشتن کامنت و گفتگو توی قسمت کامنت ها بیاین ادامه بدیم. مرسی از شما. تا ویدیوهای بعد، خداحافظ.